امروز من ویدیو درباره ویل بیرینگ است. علامتی که ویل بیرینگ خراب باشه اینی است که تایر شور مخره یا وقتی رانندگی یک صدای بسیار گر یک صدا میده دیگه. در او وقت که است این ویل بیرینگ خراب است. بعد وقتی که موتور سرجک بالین میگرنین شور بدین معلوم میشه. موتور سرجک بال کردن باز یک جک دیگه بخشه احتیاط که از موتور سرجک شیر نپره میلیم. ما یک کم پس پیش چی کدام باز البته ما در لاین امورکم ویدیو رو جور کدم که تا شما بینگرین که ما چی کارا کدم دیگه. از او خاطر ما در لاین بخششم در ویدیو رو جور کدم که تا شما بفهمین که چی رقم ویل بیرینگ را بدل منیم. شما البته میتونین قبل از اینکه موتور سرجک بال کنین این می بولت که ما تازه واس کنیم شما واس کنین، بخاطر که بسیار محکم است. اگر امکانش نداشتین که در سرجک بولت واس کنین. ما اینج کمپلیت همی چیزی بریک رو واس کنم. دیگه نیاز نبود که ما بریک را متر علیده واس کنیم. من کمپلیت واستم که کار کمش نه. در بعضی موتورها اینجا ایر که ما دمسد وزن یک کم مختلف است. باز آتبال که است اون دمپر در داخل اینزی چیز رفته. شما میتونید قچکوش دین که وشه بفته در اینجی راحت است. دو دنه پیج است، پیج رو وزن منیم. بریک ریکوست کردین باز قدگان چیز در بال بگیرین بسته کن، چون بخاطر یانو شلنگ بریک کم ده و در اونجی سرش فشار باید باز منتی میشه یا قد میشه و تا باز روغن بریک بیرون میه یا بریکشون درست کار نمونه. از او خاطر باز در بال بگیرین بسته کن. یکان دفعه باز اینی واز نمیشه بریک پلیت کسته قچکوش شنده گرد بولتین باز سوس بشه واز بشه. پیچ خورا خوب درست بسته کن، یک چند پیچ خوب محکم کن بخاطر که در سری از درایو شافت پیچ رو بسته کن اونجا باز چی میشه پیچ را خراب منین یا درایو شافت را پیچ چیش خراب منین پیچ را.
باز اگر درایو شافت پر نشد میتونیم قدگان چیز دست نو گمزی درایو شافت بگیرین، مثل که ما قدنزی تولز منم قچکوش میزنم، نباید دمو خودی چیز پیج بخوره که باز خراب میشه. در اینجا شما رقم میدونین که امی ویل هاپ خوره برکنین. ما دو طریق اینجا شما نشان دادم، ولی یک چند طریق دارن. یک طریق دیگه هست بسته امی چیز را برای امی تایر امی جای بریک را واز میدیم، باز در دیسک میری قچکوش میتر که ما میزنیم. یا رقم دیگه که هست پریسر هست، پریس منیم. باز ویل هوفر که کشیدین، بعد از اون یک رقم لوک هست، این رقم رو بکشین. دیگه این رقم ویل برینگ کنه بور شد، این رقم معلوم میشه. اینال منده اینالی یک کم ازی ویل برینگ ده ویل هاپ منده، اونور باز ما شما نشان دیم چه رقم بکشن. بسیار سخت از اونجا بور نمیشه. اینی رقم رو باید ببری قدی ماشین تا یک طرف شواش نباز باز راحت بروشه. بسیار احتیاط کن وقتی که کارمونین، بخاطر که خدای نخواست دست شمال نگره. این برشت. باز بعد از او چک کن که کدام طرفشین چیز داره، آین روبا داره. هر طرفش که آین روبا داشت همون طرفش که سر داخل میه. داخل جای کارش خوب تمیز کن. زنگ منگ داره، از او خاطر باز درست نماره ویل برینگ نو. خوب تر تمیز کن. همون طرفش که این روبا داره، اونمو طرفش طرف داخل میه، بخاطر که ABS بخوانه طرف این روبایش داخل میه. دیگه ای طریق ویل برینگ چینج کدو بود.
یا چمناره که اینی یک ریزه آینی نازک است او رو باید دین، به خاطر که اگر نزنین باز ولبرینگ بیرون برو میشه، باز وقت خطرناک میشه. به غیر از او کس ولبرینگ شما زود خراب هم میشه. از پشت یک چند چکش انتدین که در جای خود مطمئن باشین که در جای ششته شه. این رقم که ما کردم. دیگه ای چند طریق مثل پیشتر گفتم چند طریق داره بسته تکمیل کمپلیت ویل هوب رو میکشه. باز قد دستگاهی که پرس منه قد زود پرس منه. باز بعد از او که تمام شد ویل در جایش بند کردین. باز یک دفعه چک کنین که مثل دفعه اول بره مرقم از جای شور مخواه یا نه که مطمئن باشین. دیگه این از ویدیو امروزی از ما بود. همون چیزار که واستین پس در جایش هم تکن و بعد بسته کنین. باز که تمام شد موتور خود یک دفعه در جای کوتاه دور دراز نه تست کن، به خاطر احتیاط که صدا گم شده تایر مرشی درست جایش بسته کن که اگه پیج میج یاد چون نرفته شه. برای ویدیو بیشتر کسته چینل یوتیوبی افغان بای آتو ریپیر را سابسکرایب کن ما تا برایشون ویدیوهای بیشتر جور کنم. در بعض مشرا خیلی راحت است که اونو استاپ استیک را در جایش بلون یک نای اینال که ما در جایش بلون. باز در بعض موترا کم مشکل است باید ویلد کسته جک دی تا در جای خمیرسه، به خاطر هم دمپر کسته یا هم سپرینگ پایین فشار میده نمیرسه. دیگه این از ویدیو امروزی از ما بود. تشکر تا الان که شما ویدیو دیدین. برای ویدیو بیشتر چینل یوتیوبی افغان بای آتو ریپیر را سابسکرایب کن، حمایت کن تا ما برایش ویدیو بیشتر جور کنم. تشکر.